به خدا خنده داره ما گاهی از اوقات میشینیم فکر میکنیم درباره حل مشکلات. خدا میگه الان تو چه فکری هستی؟ مشکلاتم. من کارتو انجام ندادی؟ کاری که میتونستی؟ آره. کاری هم که فردا باید انجام بدی که میدونی چیه؟ آره. خواستی چرا فکر میکنی؟ بقیش به من بسپر. من منشیتم. خدا میگه. شما یکی از جاهایی که میتونید ببینید به خدا مقرب شدید یا نه میزان آسودگی خودتون رو بسنجید. اگر دیدید که این آسودگی کم شده، به هم ریخته هستی، بدون که الان از خدا دور. یا آدم نزدیک به خدا اینجوری نمیشه. ان صاحب الدین فکر فعلته السکینه. صاحب دین، آدم دیندار فکر میکنه بعد به آرامش میرسه. اینجا مرکز مقاومت است.